دخترک با دستی زنبیل قرمز را گرفت و دست دیگر چادرقد رنگی را بیخ گلو چسباند تا گزکی دست زنان فضول محل ندهد. شیرین دلش میلرزید. چادر از سرش لیس خورد و موهای بافتش نقل و نبات مردم محل شد. پا تند کرد تا حرفها را نشنود و خودش فکر کرد چقدر خوب شد. بگذار در شهر بپیچد که خاطر مرتضی را میخواهم. از دور او را نگاه کرد. نگاهی به صورت و تحریش مردانش انداخت و دلش خواست بی‌پروا رگ برآمده گردنش را ببوسد. زیر لب گفت از بس که سر میاندازد بعید میدانم این چشمایی که برای او سرمه کشیده‌ام را دیده باشد. آهی پر از حسرت کشید و برخلاف همیشه ایستاد. گفت به درک منو نمیبینی که نمیخواهی. پسر گنده دماغ. ولی اشکهایش ریخت.